عائله ابو مریم مثل فلسطینی های دیگر غزه زیر خیمه در منطقه المواسی به سر میبرد. اینجا را اسرائیل همچون گوشه امن در غزه جنوبی معین کرده است. خانم اعتماد، شوهرش عارف و 2 فرزندی به بلاغت رسیده آنها که قبل از جنگ در شمال غزه اقامت داشتند، در 1 سال برخوردهای اسرائیل و حماس مجبور شدند 5 دفعه مکان استقامتشون را عوض کنند. فصل الشتاء یعنی كثير زمستان ما رو به تشویش آورده است. ما در خیمه لتگین اقامت داریم. اون در مقابل باران مقاومت ندارد. خیمه من القماش، قماش یعنی ما بتتحملش. به قول این زن در اردوگاه نگهداشت معیارهای بهداشتی خیلی دشوار است. فيش نظافه یعنی طول همه جا کثیف است. تمام روز پاککاری میکنم و در آخر میبینم که همان حال پیشتر است. در همه جا، در لباس و جای خواب، ایزی موش و حشرات به چشم میخورد. شو موجود من ملابس، من افراش، من بعض البقوليات اذا كانت موجوده. شوهر اعتماد عارف میگوید زمان ساکنان غزه به ویژه کشاورزان این منطقه باران را نعمت خدا میشمردند. امروز وضع دیگر است. در گذشته ما دعا میکردیم که باران بارد، آن را نعمت خدا میگفتیم. امروز در خیمه های لتگین و پلاستیکی دعا میکنیم که باران نبارد. امروز همه چیز زیر ماست. حتی در زمینی که کشتزار می باشد ما امروز مجبوریم خیمه های خود را جایگیر کنیم. المناطق الزراعية اللي في غزة كلها مخيمات. با فرارسی زمستان بحران غزه عمیق‌تر می شود. مؤسسه سازمان ملل متحد که نظام حفظ تندرستی فلسطینی ها را مراقبت می کند ابراز داشته است که 2 میلیون فلسطینی ساکن غزه با کمبود جدی دارو و درمان مواجه است. ما باز به آزمستانی خطربار روبرو هستیم. ایمونیتت یا خود مسئولیت مردم از سبب کم غذایی و گرسنگی دوامدار سست شده است. بدبختانه باز حالت به میان می آید که امکان داشت از آن جلوگیری شود. اخیراً اسرائیل روابطش با مؤسسه محلی سازمان ملل متحد را قطع کرد. زیرا به فکر اسرائیلی ها بعضی کارمندان این مؤسسه در حمله 7 اکتبر سال گذشته به اسرائیل نقش داشتند. مؤسسه محلی سازمان ملل این ادعا را رد می کند. امروز در اینجا 800 ماشین بارکش با کمک‌های بشری جامعه جهانی منتظر تقسیم شدن در میان ساکنان غزه می باشند. برای عائله ابو مریم فرق ندارد که مشکل انتقال کمک‌ها با عیب کی به عمل آمده است. آنها با یک زمستان سرد نمناک دست به گریبانند و می‌دانند که به این زودی‌ها به منزل دائمی زیستشان بر نمی‌گردند.